بچه‌ها جون سلام. خوش اومدید به این قسمت از مجموعه حرف و کتاب با رنا. اینجا قرار با هم قصه بخونیم، هم به انگلیسی هم به فارسی. قصه هایی درباره حیوانات جور و جور، آدمای شهرهای دور، قصه هایی نه درباره تاریکی، فقط راجع به نور. بریم بشنویم قصه امروز رو. قصه امروزمون هست جوجه تیغی بیدار بیدار، نوشته روزی ولزلی. Wide Awake Hedgehog by Rosie Wellesley. The evenings were darkening and the leaves were turning gold. روزها زودتر تاریک می شدن و برگ‌ها داشتن زرد می شدن. It was the time when hedgehogs should be settling for their winter sleep. وقت این بود که جوجه تیغی ها برای خواب زمستونی آماده شدن. But Isaac the hedgehog was not feeling sleepy. اما جوجه تیغی آیزاک اصلاً خوابش نمی اومد. Isaac wanted to play. آیزاک میخواست بازی کنه. But who would play with Isaac? اما کی حاضر بود با آیزاک بازی کنه؟ Play? asked the squirrels. سنجابا پرسیدن بازی؟ What a suggestion! We're too busy storing food for such nonsense. Go to sleep, prickly one. Cold winter is coming. چه حرفا؟ ما سرمون شلوغ و داریم برای زمستون غذا جمع میکنیم. تو هم برو بخواب تیغ تیغی. زمستون سرد تو راهه. But Isaac was not feeling sleepy. اما آیزاک اصلاً خوابش نمیومد. No time to play. We are off, chirped the swallows. پرستوها جیک جیک کنان گفتن وقت بازی نیست. ما داریم میریم. We must fly south to the wall. You go too. Go to bed, Mr. Isaac. Go to bed or you will catch cold in the winter. ما باید پرواز کنیم به جنوب و به سمت گرما. تو هم برو بخواب آقا آیزاک. برو بخواب که تو سوز زمستون سرما نخوری. But Isaac was not cold and he did not want to go to bed. Isaac wanted to play. اما آیزاک سردش نبود و نمیخواست بره بخوابه. آیزاک میخواست بازی کنه. Play, yawned the dormouse. موشه خمیازه کشان گفت بازی؟ Oh, of course, yes, certainly we must. I'll be right with you. Wait 1 minute, just 1 minute and I'll be... And he started to snore. موشه خمیازه کشان گفت بازی؟ حتما بله حتما باید بازی کنیم. الان میام. یه دقیقه صبر کن. فقط یه دقیقه. و خور و پفش هوا رفت. Oh dear, thought Isaac. I only want some fun. Will nobody play with me? آیزاک با خودش فکر کرد ای بابا من فقط میخوام یکم تفریح کنم. یعنی هیچکی حاضر نیست با من بازی کنه. Just then he heard a whisper close up in his ear. همون موقع آیزاک یه نجوایی تو گوشش شنید. Isaac, I will give you one last play before winter. آیزاک میتونی تا قبل از زمستون یه بار دیگه بازی کنی. Isaac jumped up, but no one was there. آیزاک از جا پرید اما هیچکی اونجا نبود. Where are you? He cried. فریاد زد کجایی؟ Shh, went the whisper. I am everywhere. نجوا گفت من همه جا هستم. But though Isaac looked, he could see no one at all. اما آیزاک هر جا رو نگاه کرد هیچ کس رو ندید. Where are you? Who are you? Come out and play. تو کجایی؟ تو کی هستی؟ بیا بیرون که با هم بازی کنیم. I am the one who makes the trees dance.
من همونیم که درخت‌ها رو به رقص میاره. I help ravens hover. من همونیم که کلاغ‌ها رو به پرواز در میاره. I rustle the grass and whip up the clouds. من همونیم که علف‌ها رو به خشخش و ابرا رو به حرکت وامی داره. And now, too, I shall play with you, Isaac. و حالا آیزاک با تو بازی میکنم. Hold up a finger, then you shall feel me. انگشتتو بگی بالا تا منو حس کنی. Is that you, North Wind? تو باد شمالی؟ Yes, she rustled. نجوا جواب داد آره. And though I am strong and you are small, we shall play together. و با وجود این که من قویم و تو کوچولویی میتونیم با هم بازی کنیم. She held her breath. Are you maybe too small to play catch a leaf? باد نفسشو حبس کرد. تو برای بازی برگو بگیر زیادی کوچولو نیستی؟ Isaac was not too small for this game. آیزاک برای این بازی زیادی کوچولو نبود. Wind threw the leaves up and Isaac leapt and he tumbled and snatched at them, falling until he was quite pink. باد برگا رو بلند کرد و آیزاک انقدر پرید و لغزید و قاپیدشون تا لپاش گل انداخت. But catch them he did. اما بالاخره تونست بگیردشون. Tut tut, smirked the squirrels. That is surely no way to behave before bedtime. سنجابا پوزخند زنان گفتن قبل از خواب این رفتارا اصلاً مناسب نیست. They scurried off out of the breeze to their shelters. بعدم به سرعت از باد و بوران دور شدن و به پناهگاهشون رفتن. So, said the wind, it seems you are not too small for that game, but are you too quiet for the roaring game? باد گفت خب معلوم شد که برای اون بازی زیادی کوچولو نیستی. اما ممکنه برای بازی قررش صدات زیادی آروم باشه. Isaac was not too quiet for this game. صدای آیزاک واسه این بازی زیادی آروم نبود. Isaac roared at the wind, and she roared back in his ears until both their voices were spent. آیزاک به باد قرید و باد هم تو گوشای آیزاک قرید تا هر دو نفسشون بند اومد. Nor was Isaac too slow for the spin round and round game. آیزاک حتی برای بازی چرخ چرخ هم کند نبود. The wind tickled his nose. Achoo! با اینکه باد دماغشو قلقلک داد و هچو! When at last Isaac got tired, he lay on his back and looked at the sky while wind blew pictures for him with the clouds. وقتی آیزاک بالاخره خسته شد به پشت دراز کشید و به آسمونی نگاه کرد که باد توش براش با ابرها نقاشی میکشید. Wind, said Isaac. آیزاک گفت باد I wish I could see you. دلم میخواست بتونم ببینمت. And I wish I could hold you too. دلم میخواست بتونم بغلتم بکنم. Wind sighed. But, spiny one, some of the best things can neither be seen nor held, yet they are real. باد آهی کشید و گفت ای تیغ تیغی، بعضی از بهترین چیزها رو نمیشه دید و نمیشه بغل کرد، اما واقعی هست. Like happiness, yawned Isaac. آیزاک خبیازه کشا گفت مثل خوشبختی. Like happiness, smiled Wind. باد لبخند زد و گفت مثل خوشبختی. And sleepiness too. و خوابالودگی. Come, little friend. Cold winter is coming. بیا دوست کوچولو، زمستون سرد تو راهه. Wind ushered Isaac to his pile of leaves. باد آیزاک رو تا کپه برگاش همراهی کرد. What a nice play we had, she whispered. و هارون بهش گفت چه بازی‌های خوبی کردیم. But now it is time for your long winter sleep.
اما حالا وقت خواب طولانی زمستونیه. When you wake, it shall be spring, and the world will be growing again. وقتی بیدار شی بهار شده و دنیا دوباره زنده میشه. I'm really not sleepy, said Isaac. آیزاک گفت من اصلا خوابم نمیاد. Will you sing to me, Wind? باد برام آواز میخونی؟ So Wind whistled around him while Isaac snuggled up warm and waited for sleep and for spring. باد دورش زوزه کشید و آیزاک گرم و نرم آماده خواب و اومدن بهار شد. قصه ما به سر رسید، کلاغه به خونش نرسید. امیدوارم که شما بچه‌های عزیز از این قصه لذت برده باشین و آماده خواب و استراحت باشین. هر نظر و پیشنهادی دارین میتونین زیر این ویدیو برای من بنویسین. تا قسمت بعد و یک قصه دیگه، فعلا خدا نگهدار.